تلاش دوباره ریحان پارسا برای مم گشایی و ارائه عکس های جدیدی از پروژه بزرگ رونمایی از لیموهاش. مستم، چتم، چی؟ عاشقتونم. برقراری نزیز؟ بیا اینه بخور. و همچنین وضعیت میلاد حاتمی توی زندان و صحبت‌های پویان از وضعیت زندان میلاد حاتمی و تلاش‌های محسن افشانی ملقب به محسن شورتی برای سنگین کردن حبس میلاد حاتمی. بنده خدا رو نمی‌دونم چه بلایی دارن سرش میارن. اونجا که قانون مانون نداره که ایرانه. خودش دستی دستی بدبخت کرد. هر چی گفتیم آقا نکن کرد به موقعش هم که خرج نکرد، نگذاشت کسی خرج کنه، نه خودش خرج کرد و آخرم وکیلاش گولش زدن و گفتن فردا آزاد میشیم، برگر رو امضا کرده که گولش زدن بردنش ایران دیگه. خب گرفتمت یا نه؟ نگفتم اگه دیگه کل کل نکنم؟ سلام، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال پارس فکت خوش اومدید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خب همونطور که میدونید بازیچه سینمای ایران یعنی ریحان پارسا چند ماهی هست که تنها هنرش اینه که هفته یه بار بیاد و یه کمی از مماهاشو به نمایش بذاره. خیلی جیگر میخواد. یعنی تصور کنید تو خونه نشسته و میگه خب نه فیلمی هست بازی کنم، نه هنری، نه چیزی. آشیاهام هم که چند وقتیه تموم شده، پس چی کار کنم که دوباره دیدشم؟ آها، بهترین روش اینه که بیام جفت لیموهامو بندازم بیرون. البته توی همین چند ماه اینقدر لیمو انداخته بیرون که دیگه مخاطبا لیموهاشو از خودش بیشتر میشناسن و اونم دیگه داره برای مردم عادی میشه و این وسط ریحانه تلاش میکنه از زاویه های مختلف این دو عدد اثر هنری خودشو بندازه بیرون. البته قبل از این جریانا من پیشبینی کرده بودم که به زودی لخت میشه که همین اتفاقم افتاد و حالا توی مرحله بعد احتمالا میخواد اون دست لامصبش رو هم از روی لیموها برداره و بعد با همون حدود 6 ماه معروفیت خودش رو شارژ میکنه و در مرحله بعد باید بره سراغ اصل مطلب و بعد از اونم که دیگه راهی آمریکا میشه و احتمالا توی فیلمای جنگی نقش آفرینی کنه. زندانیم، زندانی داستان روزگارم. و اما از اون طرف میلاد حاتمی هم که یه روزی حسابی با حاشیه‌هاش توی ترکیه معروف شده بود حالا توی زندانه و هنوز هیچ مصاحبه و اعترافی ازش پخش نشده و تنها خبرایی که ازش هست اینه که یه مدت طولانی توی انفرادی نگهش داشتن و وقتی که فهمیدن از تنهایی میترسه و حالت تشنج بهش دست میده این کارو ادامه دادن تا قشنگ اعتراف کنه و میلاد حاتمی هم که تمام کارهایی که کرده رو اعتراف کرده و در نهایت حکمی که براش در نظر گرفتن تخلف مالیاتی و پول شویی بوده. یعنی در حقیقت میلاد حاتمی توی گروهی قرار میگیره که از مردم کلاهبرداری میکنن و مسئله پوله و جرم سیاسی یا ناموسی بهش نخورده. با این وضعیت تنها راه نجات میلاد حاتمی پرداخت پولهای مالباختگان و گذروندن مدت حبس طولانیه که قاضی براش در نظر میگیره. و از اون طرف هم که میلاد دیگه پولی نداره چون زنش همه رو برداشته و رفته دنبال بازیش و احتمال داره که میلاد حاتمی به زنش گفته باشه که اگه یه روزی منو گرفتن پولا رو پس نده. خلاصه بعد از اون ماجرا پویان چند باری در مورد میلاد حاتمی صحبت کرده و به تازگی هم گفته که میلاد انتخاب درستی نکرده و زمان درستی که باید پول خرج میکرد نکرد و نذاش ما هم پول خرج کنیم و معلوم نیست که توی ایران چه بلایی سرش میارن. میلادم والله داداش خدا کمکش کنه دیگه، بنده خدا خودش رو انداخت توی چاهی که هیچ کسی نتونست درش بیاره دیگه. خودش رو دستی دستی بدبخت کرد. هر چی گفتیم آقا نکن کرد به موقعش هم که خرج نکرد، نگذاشت کسی خرج کنه، نه خودش خرج کرد و آخرم وکیلاش گولش زدن و گفتن فردا آزاد میشیم، برگر رو امضا کرده که گولش زدن بردنش ایران دیگه. بنده خدا رو نمیدونم چه بلایی دارن سرش میارن. اونجا که قانون مانون نداره که ایران. با تتلو قهری نه، با تتل دوستیم رفیقیم که داریم با هم کار میکنیم، سایت مایت داریم با هم دیگه، بیزنس داریم میکنیم، الان دیگه با هم همکاریم دیگه.
ولی منو امیر راستشو بخوای مثل استقلال پرسپولیسیم، به نظرم باید بیایم یه کمی حالا رفاقتمون رو هم نگه داریم، هم اینکه یه برنامه بریزیم که حالا مثلا میگم با هم مبارزه کنیم، با هم یه سری کارهای موزیکی روبروی هم، نه کنار هم، پشت هم باشیم، روبروی هم هم باشیم. به نظر من اینجوری اتفاق باحاله، یعنی خیلی ایده های خیلی خوبی دارم که چون هم فنامون با هم دیگه حس رقابت دارن. بله، اینم از صحبت های پویان. و اما از اون طرف هم محسن افشانی اومده و میلاد حاتمی رو مسخره کرده و بعد از بازی پرسپولیس و استقلال همچین فیلمی رو گذاشته. خب گرفتمت یا نه؟ نگفتم اگه دیگه کلکل نکنه. این چیه؟ این چیه؟ کیسه. ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ ساعت ندارم. بعد دربی گرفتمه. صاحب دربی کیه؟ پرسپولیس. واسه کدوم تیم کری میخونی؟ پرسپولیس. بگو من کری خوندم اشتباه کردم. غلط کردی کری میخونی. بگو اشتباه کردم. ستاره ستاره نکنی ها. بابا برو بیارش. کل ستاره های آسمون، ستاره همه تیم ها برای شماست. این دوتا ستاره رو به ما ببینی. اشتباه بگی میدونی چی میشه. اصلا دوبار بگو اشتباه کردم. بگو طرفدار کدوم تیمی؟ استقلال. آفرین. بگو واسه اینکه پرسپولیسی نیستم اشتباه کردم. بگو واسه اینکه پرسپولیسی نیستم. نه بابک برو بعد ببین این داره تفره میره. پرسپولیس چه ببره چه ببازه چه مساوی کنه همیشه برنده است. آفرین. همینجوری دوبار بگو اشتباه کردم. اشتباه کردم. آه بودو. اشتباه کردم. اشتباه کردم. اشتباه کردم. بگو اشتباه کردم. سرور همه تیم‌ها کیه؟ بله، این محسن افشانی هم حسابی مارمولکیه برای خودش و هیچ کس نمیدونه که با کیه. یه روز با افرادی که سایت دارن، یه روز با میلاد حاتمی، یه روز با ساشا، یه روز با افراد مذهبی و خلاصه تو هر سوراخی میره تا به هدفش برسه. حالا در نهایت نظر شما در مورد این ویدیو و صحبت‌های پویان مختاری و لیموهای ریحان پارسا چیه؟ فکر میکنید ریحان پارسا به جز این دوتا چیزش هنر دیگه ایم داره یا نه؟ حتما نظرتونو در قسمت کامنت برامون بنویسید و لایک و ساب یادتون نره. حتما چنل دومم ساب کنید که توش کلی ویدیوهای کاملا متفاوت با اینجا اپلود میکنم. پس یادتون نره بهش سر بزنید و عضو شید و زنگولرم بزنید. خلاصه اینم از ویدیوی امشب. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک و بکوبید و سابسکرایب یادتون نره و نظر خودتون رو توی کامنت ها بنویسید که همه رو میخونم و تا جاییم که بشه جواب میدم. پس تا ویدیوی بعدی بدرود.